روزی ز سر سنگ عقابی به هوا خاست و اندر طلب طعمه پر و بال بیاراست. بر راستی بال نظر کرد و چنین گفت: امروز همه روی جهان زیر پر ماست. بر اوج چو پرواز کنم از نظر تیز، میبینم اگر ذره‌ای اندر تک دریاست. گر بر سر خاشاک یکی پشه بجنبد، جنبیدن آن پشه عیان در نظر ماست. بسیار منی کرد و ز تقدیر نترسید، بنگر که از این چرخ جفا پیشه چه برخاست. ناگه ز کمینگاه یکی سخت کمانی، تیری ز قضای بد بگشاد بر او راست. بر بال عقاب آمد آن تیر جگردوز، از ابر مر او را به سوی خاک فرو کاست. بر خاک بیفتاد و بغلتید چو ماهی، وانگاه پر خویش گشاد از چپ و از راست. گفتا عجب است این که ز چوب است و ز آهن، این تیزی و تندی و پریدن ز کجا خاست. زی تیر نگه کرد و پر خویش بر او دید، گفتا ز که نالیم که از ماست که بر ماست.